40 سال پیش مردم به یاد نیاوردن کار رضا شاه رو، مردم به یاد نیاوردن کار محمد رضا شاه رو، و چون به یاد نیاوردن و چون به یادشون نیاوردن زیاد، کمونیستا و اسلامی های ایدولوژیست نذاشتن از کارهای اونها مردم آگاه بشن، و به طور خاص شیطان که دو تا شاخ داره، یه شاخش اسلامه و یه شاخش کمونیست هست، مجال این رو نداد که مردم به یاد بیاورند. برای همین فریب بردیم. پدر بزرگ مادر من تا اون زمان زنده بود، وقتی داشت این تحولات میشد توی ایران، پدر منو صدا کرد و منم که خب سنم 14 سالم بود داشتم گوش میکردم. به پدرم گفت مواظب باشید، این آخوندها تا قبل از اینکه رضا شاه بیاد اجازه ندادن ایران روش کنه. ما صبح از خواب بلند میشدیم میگفتیم یا انگلیس گرفت ایرانو یا روسیه گرفت. اجازه نمیدادن که تکنولوژی وارد ایران بشه، میگفتن اینها نجسه چون دست مسیحی ها خورده بهش. و این پدر و پسر خدمتی که کردن به این مردم و به تو و به بچه تو و نسل آینده هیچ پادشاهی نکرد. من که داشتم گوش میکردم گفتم چرا این چیزها رو نمیشنیدیم، چرا در این رابطه با ما صحبت نکردن؟ کاری نداریم، این تحولات شد. کار مسیح رو از یاد نبرید، کاری که مسیح روی صلیب کرد. اجازه ندید که مشکلات زندگی شما دلیلی بشه فراموش کنید کار مسیح رو. اگر وقتی که تو مشکل میافتی گریان هستی، خسته هستی، نگران هستی، بدون که فراموش کردی کار مسیح رو. اگر به یاد بیاری کار مسیح رو، به یاد میآوری که عیسی مسیح اعلام کرد تو رو هرگز رها نمی کنم توی هیچ مشکل و سختی، و مطمئن باش که خداوند تو رو برکت خواهد.